عرض سلام به شما عزیزای دلم. من محمد موومکس هستم و به یه ویدیو دیگه از من خیلی خوش اومدی. اگه عاشق فیلم و سریالی و دوست داری پیامی که اون فیلم یا سریال میگه رو بدونی، حتما منو سابسکرایب کن تا از تمام پیام‌های فیلم‌های خفن با خبر بشی و یه لایک هم بزن که مردم بیشتری بیان نگاه کنن. دمت گرم. امروز اومدم با یه سریال بمب به اسم خانه کاغذی یا همون مانی هیست که امتیازش از 8.2 رو گرفته که تو 5 فصله و میخوایم بدونیم آغازش چطور بوده و تو چه سالهایی هر فصلش انتشار شده. با من همراه باش. این سریال اولش به عنوان مجموعی محدود در نظر گرفته شده بود که باید تو 2 بخش پخش میشد. بخش اول این سریال در 15 قسمت از 2 می 2017 تا 23 نوامبر 2017 انجام شد. شبکه نتفلیکس تو آخر سال 2017 بود که حق پخش جهانی این سریال رو به دست آورد و این سریال دوباره در 22 قسمت کوتاه بارگذاری کرد و اون رو تو کل سراسر جهان منتشر کرد و فصل 1 در 20 دسامبر 2017 و بعد اون فصل 2 در 6 آوریل 2018 پخش شد. نتفلیکس پخش این سریال رو با پول قابل توجهی و افزایش یافته‌ای برای 16 قسمت جدید از سر گرفت. فصل 3 با 8 قسمت در 19 ژوئیه 2019 و فصل 4ش با 8 قسمت دوباره در 3 آوریل 2020 منتشر شد. مستندی با حضور تهیه کنندگان بازیگران برتر تو همون روز در نتفلیکس به اسم خانه کاغذی پدیده اسپانیا پخش شد. بریم برای پیام این سریال. ببینید این سریال درباره دزدی نیست، درباره ماسک دالی و اسلحه و بانک هم نیست. این سریال درباره سیستم، انسان، انتخاب، آزادی و بهای سرپیچی. بذار از اول همه یه چیزی رو اینجا روشن کنیم. با اینا اصلا دزد معمولی نیستن. اینا نیومدن فقط پول بدزدن. اینا اومدن به سیستم بگن ما دیگه طبق قوانین شما بازی نمی‌کنیم. و با خودت میگی پروفسور کیه واقعا؟ پروفسور مغز اون گروهه. ولی پیام اصلی سریال دقیقاً تو شخصیت پروفسوره. پروفسور اهل اسلحه نیست، اهل خشونت هم نیست، اهل کنترل ذهن با برنامه ریزیه. اون میگه که اگه میخواد با سیستم بجنگی نباید مثل خودشون کثیف بازی کنی. اون حتی همون اول میگه هیچکس نباید کشته شه و هیچکس نباید زخمی بشه. یعنی چی؟ یعنی هدف فقط پوله؟ نه، پول نیست. هدف اثبات اینه که سیستمشون شکست پذیره. ماسک دالی چیه؟ ماسک دالی فقط یه ماسک نی، یه نماد مساوی بودن و یعنی اونا با هم یکی بشن. یکی شدن آدم های معمولیه. وقتی ماسک میزنن دیگه مهم نیست کی فقیره کی پولداره، همه یه هویت دارن، همه با هم مساوی هم. سریال میخواد بگه که مشکل اونا نیستن، مشکل اونا سیستمشونه. ولی توی این سریال مردم طرف دزدها رو میگیرن. چرا؟ چون سیستمشون همیشه به نفع قوی هاست و فقیرها همیشه بازندن و مانی هیست میگه قانون ما فقط از قوی ها محافظت میکنه، پس شکستنش میتونه عادلانه باشه. بریم سراغ شخصیت هاشون و پیام هاشون. شخصیت اول توکیو، یه آدم احساسی، بی‌پروا، خطرناک نماده، آدمیه که زخم خورده، گذشتش پر از درد بوده، با عقل تصمیم نمیگیره، با دل میره جلو. پیامش زخمای حل نشده است و میتونن کل یه نقشه رو نابود کنن. برلین، یکی از شخصیت هایی که غرور داره، خودخواهی داره ولی خب شرافت هم داره و آدم فداکاریه. چرا؟ چون بعضی از آدما وقتی چیزی برای از دست دادن نرن تازه انسان واقعی میشن. نایروبی، نماد انسانیت گروهه. اون همش پول میخواد و خب برای خودش نمیخواد، برای بچهش، برای زندگی بهتر و پیامش مساوی با خیلی وقتا آدمای مهربون زودتر قربانی میشن چون دل دارن. ریو، نسل جوون، نسل احساس، نسل وابستگی. سریال میگه عشق بدون عقل خطرناک ترین ضعفه. بریم پیام اصلی سریال ببینیم چیه. چند تا پیام خیلی سنگین داره مانی هیست. 1. سیستمشون عادل نیست و قانونشون همیشه حق رو نمیگه، گاهی فقط قدرتش رو حفظ میکنه. 2.
آزادی هزینه داره. اگه بخوای آزاد فکر کنی باید آماده از دست دادن باشی. 3. هیچ نقشه‌ای بی‌نقص نیست، چون انسان همیشه احساس داره و احساس برنامه رو خراب میکنه. 4. قهرمان واقعی بی‌نقص نیست. قهرمانا اشتباه میکنن و میبازن و میشکنن ولی ادامه میدن. آخرش چی میخواد بگه سریال؟ آخرش به ما میگه که دنیا به آدمایی که حرف گوش میدن جایزه نمیده. دنیا به اونایی که جرأت نگفتن دارن احترام میذاره. و مهمتر از همش بزرگترین زندان دیوار نداره. اون زندان توی ذهن ما. بذار یه جنبندی کنیم. پول آقا همه چی نیست. آیا از آزادی ارزونه؟ نه، خیلی گرونه و بعضی موقع بخوای عادل باشی باید خلافکار به نظر بیاد. و این بود سیر تا پیاز این سریال. دورت بگردم که تا آخر ویدیو نگاه کردی. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون عزیزای دلم.